ازمن چرا میرنجی. عظیم؟ خوب شد که دیدمت. ما یک کم کار دارم. باش ما کارتم بتمته. من تو در مکتب هم تو گریزی بودی. بچه‌م حتما برم زنگ بزنی. زنگ میزنم که بسیار کارت دارم. راستی موتر سفید از خودت است؟ نه، یک رفیقم است، گفته دفتر میرسم. خیر باشه. رفتیم فعلا. خداحافظ. بله صاحب. چی کردی او بچه؟ صاحب هر چقدر بالیدمش نیافتمش. برین کارتان. صاحب باید بریم. جا درم براتون میگم. چی هست بیز؟ امروز یک نفر برم زنگ زده بود. او میگفت که مدارک داره. با قاچاق برای کی راپور داده و شاید هم ایدوسیه با او ارتباط داشته باشه. تو نشناختیش؟ نه، فقط دانستم آدرسش بگیرم. گفت تا 2 ساعت دیگه زیادتر اونجا نمیمانه.
این تقریبا 1 ساعتش هم دیر شده. چرا اینجا نبود؟ گفت زیر نظر هستم، آمده نمیتونم. مرا ببینن میکشن. بیا که بریم. تو مرا میکلیده که امروز من دلیوری کنم. صاحب شما؟ تو مرا هر روز میگی که رابندان است. ما امروز می رابندان رو ببینیم چی نکنم. این دوسیه را که جور کرده بود؟ صاحب کسی که پیش از شما در پست کار میکرد. تو مطمئن هستی که این آدم قاچاقبر است؟ شاید اشتباه شده باشه. نه صاحب، تمام تحقیقات صورت گرفته و این نفر هم بسیار خطرناک است. مقصد براتون میگم که فکرتان باشه. این نفر یک گروه تروریستی هم داره. ترور کردن یک انسان عادی و یا یک کارمند دولتی برش بسیار ساده است. بله. عامر افزر بگو ما قاتل 100% زنده میخوایم. بله. بیا یک دفعه داخل.
چرا میزنه؟ من این کار با دل خود نکردم. مرا مجبور ساختن که کار کنم. مرا مجبور ساختن که کار کنم. میفهمی رویا اون روز ما و تمنا بازار رفته بودیم چی گپ شد؟ 2 دانه بچه پشت ما را گرفت. یک بچه حتی در چادر تمنا دست انداخت. میفهمیم دمو وقت بود که یک دانه بچه فیلم پیدا شد دست بدماشا را گرفت. جن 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 که یک دم میفهمی اینقدر صحنه جالب بود. دختر فیلمان بود، بچه فیلمان بود، بدماش فیلمان بود. دمو وقت بود که یک سیلی محکم بروی بچه فیلم خورد. بجای ازی که ازی تشکری کنی همونجا هم ریشخندی کردی. حالم ریشخندی میکنی؟ اما قنم میفهمی که اگه اونم میبود باز چی گپ میشد؟ هیچ گپ نمیشد. پدر مردوشان بندی میکرد. نمیفهم که چرا فکر میکنم او را میشناسم. این نه حال یک فیلم دیگه شروع شد. من این کار با دل خود نکردم. مرا مجبور ساختن که کار کنم. واسطه جلال چطور است؟ دکتر میگه معلوم نیست که زنده میمونه یا نه. صاحب شما اینقدر تشویش نکنین. 2 روز است که خانم نرفتین. اگه معمولا شاک دیگری نمیکردم ایتون نمیشد. صاحب این تمام مزارات همه بچه است. گفت ما بر رضایت خودی کار نکردیم. میگه دخترم اختطاف کردن. و با ما گفتن که باید این کار بکنم. این نفر کس که هست بسیار آدمی خطرناک است. مگر ما برش راست جدیم. تا هنوز شماری ما را نداره. چرا خبر خطاستی؟ بله؟
آرزو چی گپ شده آرزو؟ آرزو بگو چی گپ شده؟ چی گپ شده؟ چی گپ است؟ پدرم چی گپ شده آرزو؟ بگو نه. بله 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 آرزو چی گپ شده؟ بگو نه چی گپ شده؟ آرزو بگو نه. دروغ میگه، هیچ گپ نشده، من خودم برش فهم میکنم. خدا زنگ در میکنم مگم چرا جواب نمیده؟ نه پدر میکنم چیز نشد. پدر جان تلفن جواب بده. چی گپ شد؟ جواب نداد خدا. بسیار میترسم. نه ترس خدا جان، من هم ترسیدم. آفرین دختر شجاع پدر. پدر جان، پدر جان، پدر یک گلاس آب بیار. امیری پدر جان. پدر جان شما امروز کجا بودین؟ امروز یک نفر اینو پدر جان. چی؟ یک نفر چی کرده؟ ایچ یک مزاحم تلفنی بود پدر جان. من براتون نگفته بودم که تلفن‌های ناشناس جواب ندین. هیچ پدر جان. امروز یک نفر زنگ زده بود میگفت که قاچاقبرا شما را راست میگفت. مگم جلال بیچاره. نمیفهم که این نفر کی است. ولی بالاخره پیدایش میکنم. مغرور به تکلف اندر بسا
من ساز زندگیم از من چرا میرنجی پیغام آشتیم از من چرا